خانم بورمند، گفته میشه که نخستین گزارش کمیته حقیقت‌یاب از تحقیقاتی که در جریان سرکوب حکومتی اعتراضات زن زندگی آزادی شکل گرفته در روز 8 مارس گویا قراره که منتشر بشه. بعد از انتشار این گزارش شاید چه اتفاقی خواهیم بود؟ آیا قرار قطعنامه علیه جمهوری اسلامی صادر بشه؟ چه اتفاقی قرار بیفته؟ بله، ببینید، این کمیته تحقیق دو تا گزارش خواهد داشت. یک گزارش رسمی که به دلیل حالا قوانین سازمان ملل، مثل این که تعداد صفحات خیلی کمی داره، که اصل تجزیه و تحلیل خلاصه وقایع و تجزیه و تحلیل حقوقی و توصیه های کمیسیون تحقیق توش خواهد بود، و بعد یک گزارش خیلی طولانی تر هست که توش موارد نقض حقوق بشر هست، شهادت ها هست و یک قسمت تاریخی داره. بنابراین در حقیقت دو تا گزارش اینا دارن. اونو بهش میگن گزارش اتاق کنفرانس، ولی دو تا گزارش هست. بستگی داره به اینکه توصیه های اونا چی باشه، چون قدرت عملی که نداره اون کمیسیون، ولی یه سری توصیه داره که به هر حال بستگی به کشورها داره دیگه. من چون نمیدونم این توصیه ها چیه، نمیتونم بگم که دقیقا چی میشه، ولی میدونم که به هر حال یک قدمه برای اینکه تحقیقات اینا از نظر حقوقی، از گزارش هایی که ما میدیم، یا حتی از گزارش هایی که گزارشگر ویژه میده، اهمیتش بیشتره. یعنی اگر که دادگاهی باشه، اطلاعاتی که اینا جمع آوری میکنن و حفظ میکنن اهمیت بیشتری برخورداره به عنوان حالا شواهد و مدارک یا به هر چیزی. بنابراین خود تحقیق اینا برای ما خیلی مهم بود، و اینی که جامعه بین‌المللی نشون بده که بعد از یک اتفاق فجیع عکس العمل میتونن نشون بدن و میتونن یک کار خاصی بکنن. همیشه یک قطعنامه بر علیه ایران هست، چون نقض حقوق بشر در ایران الان 45 ساله که متداوم بوده، و همیشه یک قطعنامه هست. این قطعنامه هم خواهد بود. لحن این قطعنامه دیگه بستگی داره به اون دولت هایی که می نویسن، و خب جامعه مدنی هم سعی میکنه توش تأثیر بذاره. اونو رو اون میشه هنوز شاید یک کمی فعالیت کرد که لحن این قطعنامه یک کمی تندتر باشه، ولی خب اون قطعنامه توش به هر حال درخواست تمدید گزارشگر ویژه هست، کار گزارشگر ویژه و تمدید این کمیسیون تحقیق. برای همینم هم حرفایی که آقای عبداللهیان زد، چون میدونه که یک همچین، و خود مطمئنم من که خود کمیسیون تحقیقم به ادامه کار خودش توصیه خواهد کرد، یعنی چون وقتشون واقعا خیلی کم بود برای کسایی که نه دسترسی به کشور دارن نه و شهود و قربانیان هم در خطرن، یعنی شهادت دادن براشون آسون نیست. بنابراین امیدوارم که این قطعنامه رأی بش داده بشه و این کمیسیون تحقیق بتونه حداقل یه سال دیگه کارش ادامه بده.